اول یوحنا فصل سوم. ببینید محبت خدای پدر چقدر بزرگ است که ما را فرزندان خود خوانده است و چنین هستیم. اگر دنیا ما را آنطور که در واقع هستیم نمی شناسد، علتش این است که او را نشناخته است. ای دوستان عزیز، اکنون ما فرزندان خدا هستیم، اما معلوم نیست که در آینده چی خواهیم شد. ولی همین قدر می دانیم که وقت مسیح ظهور کند ما مثل او خواهیم بود، زیرا او را آنچنان که هست خواهیم دید. هر که در مسیح چنین امید دارد خود را پاک می سازد همانطور که مسیح پاک است. هر که گناه کند شریعت خدا را پایمال می سازد، زیرا گناه چیزی غیر از پایمال سازی شریعت نیست. شما می دانید که مسیح ظاهر شد تا گناهان ما را از میان بردارد و نیز می دانید که او کاملا بیگناه است. بنابراین محال است کسی که در پیوستگی با مسیح زندگی می کند در گناه بسر ببرد، اما هر که در گناه زندگی می کند او را هرگز ندیده و نشناخته است. ای فرزندان من، کسی شما را گمراه نسازد. هر که عدالت را به جا می آورد شخص نیکوست، همان طور که عیسی مسیح عادل است. و هر که در گناه بسر می برد فرزند شیطان است، زیرا شیطان از ابتدا گناهکار بوده است و پسر خدا ظاهر شد تا کار شیطان را نابود سازد. هر که فرزند خداست نمیتواند در گناه زندگی کند، زیرا ذات خدا در اوست و نمیتواند در گناه بسر برد، زیرا خدا پدر اوست. فرق بین فرزندان خدا و فرزندان شیطان در این است: هر که نیکی نمیکند و یا برادر خدا دوست نمیدارد فرزند خدا نیست. زیرا آن پیامی که شما از اول شنیدید این است که باید یکدیگر را دوست بداریم. ما نباید مثل قائن باشیم. او فرزند شیطان بود و برادر خود را کشت. برای چی او را کشت؟ به خاطر اینکه اعمال خودش نادرست و اعمال برادرش درست بود. ای برادران من، اگر مردم دنیا از شما نفرت داشته باشند تعجب نکنید. ما می دانیم که از مرگ گذشته و به زندگی رسیده ایم، چون برادران خدا دوست می داریم. هر که دیگران را دوست ندارد هنوز در قلمرو مرگ زندگی می کند. هر کی از برادر خود نفرت داشته باشد قاتل است، و شما می دانید که هیچ قاتل دارای زندگی ابدی نیست. ما معنی محبت را درک کرده ایم، زیرا مسیح جان خود را در راه ما فدا کرد. پس ما نیز باید جان خود را در راه برادران خود فدا سازیم. آیا ممکن است محبت خدا در کسی باشد که از ثروت دنیا بهره‌مند است، ولی وقت برادر محتاج خود را می بیند محبت خود را از او دریغ نماید؟ ای فرزندان من، محبت ما نباید فقط در قالب حرف و زبانی باشد، بلکه باید حقیقی باشد و در عمل دیده شود. پس ما می دانیم که تابعین حقیقت هستیم، زیرا وجدان ما در پیشگاه خدا به ما اطمینان می دهد. و اگر هم وجدان ما را محکوم سازد، خدا از وجدان ما بزرگتر است و از همه چیز آگاه می باشد. ای عزیزان، اگر وجدان ما را ملامت نمی سازد، ما می توانیم با اطمینان به حضور خدا بیاییم و او تمام خواهشای ما را بر می آورد، زیرا ما مطابق احکام او عمل می کنیم و آنچرا که پسند اوست به جا می آوریم. و حکم او این است که ما باید به نام پسر او عیسی مسیح ایمان آوریم و یک دیگر را دوست بداریم، چنان که مسیح هم امین امر را به ما داده است. هر که احکام او را رعایت می کند در خدا زندگی می کند و خدا در او. او روح القدس را به ما بخشیده است تا ما مطمئن باشیم که او در ما زندگی می کند.